رونالدو واسه پسرش لامبورگینی خریده. شاید بگید آقا چون تو خودت حالا لامبورگینی نگرفتی رو حسادت داری میگی. احتمال خیلی زیاد بله. ولی به نظرم آقای رونالدو خود شما مگه بابات واسه لامبورگینی خرید؟ بچه رو میخوای تشویقش کنی، بچه 16 ساله چیکار میکنی؟ اصولی ماشین اصلا میخوای بخری، میری چیتگر یه پراید دو رنگ تا این بماله این ور اون ور رو دستش را بیفته، میگی اگر دعوت شدی به تیم ملی جوانان پرتغال میکنمش 206 تیپ 2، اگر رفتی دانشگاه میکنمش 207 دنده، اگر معدل الف شدی میکنمش 207 سقف شیشه ای و اینا. نه که همون اول آخه لامبورگینی رو بندازی زیر پاش، که این بچه دیگه چه انگیزه ای داره. بعد آقای رونالدو شما پولت زیادی کرده مگه؟ پولتو برو طلا کن، برو ریال عربستان نگه ندار، دلار کن، ملک بخر، بیا تو ایران. مازندران الان میاد منطقه آزاد شده، بیا اینجا ملک بخر، رو سندش بتونی یه ماشین خارجی خوب وارد کنی، سوار شی. چیکار داری میکنی با پولت؟